سلام دوستان گلم. اینجا قرار دوره هم ساده و خوشمزه بپزیم. اگه دنبال یه طعم و مزه خاص از مرغ هستی، این مرغ فرانسوی با سس خاصی که داره بهترین گزینه است. اول از همه تکه های مرغ رو با نمک و فلفل سیاه مزه‌دار کردم و 20 دقیقه گذاشتم کنار. داخل تابه مقداری روغن ریختم. بعد اینکه داغ شد تکه های مرغ رو بهش اضافه کردم. اجازه دادم تا دو طرف مرغ سرخ بشن. من زیاد سرخ نکردم که بافت مرغ سفت نشه. حتما در تابه رو بذاری تا روغن به اطراف پخش نشه. تا مرغ داره سرخ میشه بریم سراغ خرد کردن پیاز. من یه دونه پیاز سفید داشتم که نگینی ریز خرد کردم. بعد اینکه دو طرف مرغ‌ها سرخ شدن از روغن جدا کردم. مقداری از روغن داخل تابه رو برداشتم چون نمیخوام زیاد چرب بشه. پیاز رو تفت دادم تا سبک و طلایی بشه. تا پیاز داره تفت میخوره بریم سراغ آماده کردن سس که حسابی به مرغ عطر و طعم خاصی میده. 4 قاشق غذاخوری سس خردل رو ریختم داخل کاسه. 1 قاشق غذاخوری هم خامه صبحانه اضافه کردم. 3 حب سیر رو هم له کردم داخل سس. هم زدم تا سس یک دست بشه. بعد اینکه پیاز سبک و طلایی شد سس را اضافه کردم و هم زدم. یه لیوان آب ولم ریختم داخل تابه و هم زدم تا سس صاف و یک دست بشه. واقعا هرچه از عطر و طعم این مرغ بگم کم گفتم. امیدوارم شما هم درست کنید و کنار عزیزانتون نوش جان کنید. تکه های مرغ رو گذاشتم داخل سس. حتما در طول پخت با قاشق از سس بردارید و روی تکه های مرغ بریزید که طعم‌ها به خورد مرغ برن. 50 دقیقه با شعله ملایم گذاشتم تا مرغ بپزه و سس مقداری غلیظ بشه. برای عطر و طعم این مرغ نیاز داریم به ترخون. من اول ترخون رو از شاخه جدا کردم و بعد ریز ریز خرد کردم. باورتون نمیشه ترخون همچین طعمی به ما بده. به اندازه 3 قاشق غذاخوری از ترخون ریختم روی مرغ و 20 دقیقه دیگه زمان دادم تا عطر ترخون به خورد ما بره. اگه دنبال ایده های جدید برای پخت مرغ هستید، داخل کانال کلی غذای خوشمزه و محبوب با مرغ هست. لینکش رو میذارم داخل دیسکریپشن. دوست داشتید یه سر بزنید. به به ببین چی شده. یه غذای فوق‌العاده خوشمزه و خوش‌عطر که هم میشه با نون سرو کرد هم پلو. اگه عطر این غذا به دلتون نشست خوشحال میشم ویدیو رو لایک کنید و برای دیدن آموزش‌های بیشتر کانال رو سابسکرایب کنید. مرسی که همراه هم بودین. تا ویدیوی بعدی دلتون شاد و غذاتون خوش‌طعم.